خب ویدیو چند این هفته چند تاشو خودت انتخاب کردی، چند تاشو بقیه انتخاب کردن؟ ببین واقعیتش فیلمایی که بچه‌ها انتخاب کرده بودن رو دوست نداشتم، چون در موردشون قبلا صحبت کرده بودیم. برای همین گفتم که بذار در مورد ویدیوهای غمگین با هم دیگه صحبت کنیم، یه ذره حال جا بیاد. نگاه کن یه دقیقه اون دره رو باز گذاشتم، همه اینجا شد پر خاک. هیچ برام گوش نکردی؟ ویدیوهای هفته بعد غمگین‌تره. نه گوش کردم حرفتو، ولی خب بریم شروع کنیم. ولی اینو میتونم بهت یه نوید بدم که تو تمام ویدیوها یه نکته هست. توی تمام ویدیو نکته میتونیم در مورد اون نکته ها با هم صحبت کنیم. اینجا رو میخوای بذاری؟ خیلی با کلاس داری حرف میزنیم. من نمیدونستم قراره بذاری، دارم خاک تکونی میکنم خونه رو. خب بریم. آره دقیقاً یه دفعه دیدم نوید بدم به اینقدر یه دفعه رفت تو کادر حرف زدن تو اینا، گفتم این میخواد اینجا رو بذاره، من دارم خاک میگیرم قشنگ خونه رو. الان یه جارو برقی میگیرم دستم کف خونه رو تمیز میکنم، بعد میبینم مثلا وسط یوتیوب اینکه ویدیو ضبط بکنیم چه کارایی میکنه. وسط یوتیوب مثلا آقا فراد داره جارو میزنه، ظرف میشوره، اصلا یه دونه این چیزا بستم، از این پیش بندا بستم، آره هدبندم بستم و دارم ظرف میسابم. خب بریم شروع کنیم ویدیو رو آقا، بریم شروع کنیم. خب اینم دوباره پنجمی ریاکته، فقط ریاکته آخریه. اوکی. تو این مملکت پولدار شدن خیلی آسونه، تو امریکا اروپا اینجوری نیست ها. این مملکت پولدار شدن خیلی آسونه. من ای کاش سن این آقایون خانما را داشتم، به من 100,000 تومان میدادم، 15 سال دیگه من میلیاردر میشدم. همه دوستان معرفی میکنم این علی آقا پسر منه و در فروشگاه دبی کل فروشگاه در اختیارشه. همه عزیزان چه من اونجا بشم چه نشم، علی آقا از طرف من اختیارات تام داره. ولی پدر من یادت باشه هیچ پسری کاری نشد مگر به سرمایه پدرش. آقا جان آدم باید جوون باید خودش کمر همت ببنده بیافته دنبال کار. بله بابای من مگه به من چی داد؟ 5 تا گاو. این خونه رو که از صدقه سر بابات داری. همون 5 تا گاو الان چنده؟ من الان آرزوم یه گاو شیری داشته باشم. اون دوست عزیزمون که برمیگرده میگه چه من اینجا چه بشم چه نشم، علی آقا پسر منه، فاز چیه؟ دیگه انقدر پررو شدید و بی‌حیا که انقدر راحت دروغ میگید به مردم، با اینکه میدونید همیشه دوربین ها روتون زومه، همیشه عمر دروغ هاتون کوتاهه. بابا به خدا جوونا گناه دارن، راهی نمیسازید حداقل دروغ بهشون نگید که جوون آرزو سازی بکنه. جوون مثل چی داره از صبح تا شب میدوه به هیچ جا نمیرسه. توی این فیلمه، توی این سکانس فیلمی حرف قشنگی میزنه، میگه آقا هیچکی چی نمیشه به جز اینکه پدرش واسه شکاری کرده باشه. شما افتادید به جون ملت، دارید خونشون رو میکشید، افتادید دارید نفت ملت رو چپاول میکنید، سرمایه ملی رو چپاول میکنید، چند برابر از درآمد دارید از مردم پول میگیرید، دارید دزدی میکنید، بعد میاد انقدر وقیح جلوی دوربین میگید که اینجوریه. این حرفا اصلا سیاسی نیست آقا، اصلا سیاسی تلقی نشه. اینها دقیقاً حرفای اجتماعیه که متاسفانه توی مملکت ما، چون مملکت دیکتاتوری داریم، این حرفا سیاسی تلقی میشه. چرا؟ چون هر چیزی که خلاف خواستشونه براشون سیاسی تلقی میشه. ولی نه، ما داریم دردمون رو میگیم. پس قبول داری این درد جامعه بود؟ این دقیقاً درد جامعه بود. ببین من جوون چرا باید از مملکتم بیام بیرون؟ تازه ماها زرنگاش بودیم که تونستیم اومدیم بیرون. اونی هم که تو داخل مملکت همش داره حسرت میخوره، غیر از اونایی که وصلن و حالا دیگه فیلماشون هم که همه هست چه کارهایی دارن میکنن. آره سفرهای خارج کشورشون هم دارن و همه چیشون هم اوکیه و اینا. خیلی درصد پایینیه که هیچی نداشتن و به جایی رسیدن. تازه همونا هم ببینی یه تایمی از زندگیشون سگدو زدن و شرایط باهاشون خیلی راه اومده، ولی نه الان، هر کی هم بوده توی خیلی سالهای گذشته بوده و به این مرتبه رسیده. آقا نداریم واقعا. چند درصد از کشورهای دنیا مثل شما که اینقدر وقیح میای جلوی دوربین اینجوری میگی به من 100,000 تومان بدید برم سن شما دوتا بشم؟ تو 100,000 تومان تو ایران نمیتونی یه پاکت سیگار بگیری، به من 100,000 تومان بدید من میلیاردر میشم؟
تو اگر این مقام و منصبی که داری ازت بگیرن شلوارتو نمیتونی بالا بکشی. آقا فرا به نظر من اون یه ذره زد شما شعرتون بریم درس نخوری. بله آقازاد تلاش میسر کردن، لیل و نهار کار مفصل کردن، جیب باباشون که تو نفت ملت نبوده سر ارزه بهش سمت محول کردن. ایشون یه هوش ارسی دارن و کلن خوب، اونا که جایی نرسیدن از من چلمنگ بودن. آقازادتون با تلاش بالاخره رسید، اونا که نرسیدن فقط واسه مردن خوبن. بله آقازاده های شماها با تلاش و هوش سرشاری که داشتن به جاهایی رسیدن که خب باها مردم عادی نمیتونیم برسیم و خب دمشون هم گرم، نوش جونشون حلالشون باشه دیگه. اینجوری باید بگم دیگه، تهش دیگه چیز دیگه نمیتونم بگم. کلا یه کاری میکنی آدم بپاشه. برم بعدی. آقا فرا ما دوست داریم آقا برم بعدی. بپاچی. آقا سلام، ببخشید میتونم چند لحظه وقتتون رو بگیرم؟ غمگینه به خدا. یه آقای مادرش سرطان داره، هر چی داشته و نداشته فروخته، الانم فقیر شده. شما حاضرین جلوی همین دوربین یه مبلغی بهش کمک کنید؟ اصلا مبلغش هم مهم نیست. مزد کارگریه، ببخشید اگه برکت نداره. فقط بهش بگی کسی که مادر داره فقیر نیست. من از روزی که ندارمش معنی فقر فهمیدم. بایزی. آقا من اصلا کاری به این ندارم که این کلیپ ساختگی بود و داشتن فیلم بازی میکردن، چون کاملا از چهره، از روند تغییرات چهره، از اینکه حرف هایی که زد، دیالوگ هایی که استفاده کرد، یعنی کاملا معلوم بود ساختگیه و قبلا این ویدیو رو درست کردن. ولی خب حرکت باحالی بود و اصلا من الان شعری که میخوام بنویسم و نمیذارم روی این که طرف فیلم بازی کرده، میذارم روی این بابی که واقعا یه آدمی این کارو کرده. چون ما خدا رو شکر توی مملکتمون با این همه مشکلی که داریم آدمهای با مرام و با معرفت اینجوری زیاد داریم، مشتی مثل خودتون زیاد داریم. بریم که شعرشو بنویسیم. تو کم پولت ولی کن گنده سله، روح مادری شاد که یاد داده حرمت به تو، از سر مر کردی نه از سر ریا، چون بی وفا لادی نگفتی فرصت بده. میدونی مثلت خیلی کمه باورام، یه نور امید شدی رو سقف باورام. درست مامانینی ولی تو یه کاری کردی که ما یه افتخاری واسه مامان الان. درست مامانینی ولی تو یه کاری کردی که ما یه افتخاری واسه مامان الان. دمت گرم. دم هر کی که این مدلیه گرم، دم هر کی که دست بگیر مشتی با مرامه گرم. خب بریم ویدیوی بعدی. خونه شما؟ ببخشید کی داره کرایه خونه رو میده؟ امیدوارم مثل خر دارم کار میکنم وقتی شد خونه شما. نتونستی تو این 3 ساله یه ترفیع از اون انبار کوفتیتون بگیری آقلی؟ ببین من از خدام منو یکی از اون انبار کوفتی پرت کنه بیرون دارم حرف میزنم. فکر کردی خیلی عاشق کارمم؟ من دوست دارم شب که خوابیدم یکی با دیلم بکوبه تو سرم، صبح بلندشم برم اونجا دوباره لیست ورود و خروج امضا کنم. خوب میکنم. من به خاطر وای 300 تومن بعد از هر چی دوست دارم بگذرم. من میخوام بنویسم، میدونی میتونم بنویسم، ولی زندگی شما نمیذاره من تکون بخورم. دارم خفه میشم. چقدر این سکانس برای خیلی از ما آشناست. من برای ماهی 300 تومن، حالا این فیلم حتما شاید ندیدمش، قدیمی باید باشه، هم به خاطر بازیگر خانومش که کلا چند سالی من ندیدمش توی سینما، البته شاید هنوزم بازی میکنم ولی من ندیدمشون. هم این که 300 تومن خب الان دیگه یه نوشابه هم بهت نمیدن باش، چه برسه اینکه یه زندگی رو بچرخونه. ولی جمله آشنایی که گفت این بود که من واسه 300 تومن باید از تمام چیزهایی که میخوام بزنم. این زندگی داره خفم میکنه. من میخوام بنویسم.
تو که میدونی میتونم بنویسم. خیلی از ماها استعدادهایی بودیم، استعدادهای زیادی داشتیم که به خاطر جبر زمانمون، به خاطر مشکلات زیادی که داشتیم مجبور شدیم از خیلی چیزهامون بزنیم. نمونهش خود من. البته خب همه آدم ها توی این درد مشترک این نیست که حتما گیر زن و زندگی یا خانواده باشن. خیلی هم مثل ماها حالا مهاجرت کردن و خب هزینه های هنگفتی که مجبور شدیم برای زندگی و برای بقامون، برای باقی موندنمون بپردازیم زیاد بود و خب مجبور بودیم و خیلی از دلخوشی هامون بزنیم و از استعداد هامون بزنیم. حتی شاید گفتن نداره ولی دوست دارم بگم، شاید خیلی شخصی ولی دوست دارم بگم، منی که کار موزیک میکنم حتی مجبورم به خاطر گذران زندگیم که خرج موزیک هم بهش اضافه کنید، آخر ماه به جای اینکه یه چیزی از حقوقم پس انداز کنم یه چیزی هم از بانک وام بگیرم که بتونم خرج زندگیمو بدم. پس همینجا میگم ما رو فالو کنید، حمایت کنید که ما هم بتونیم بهتر و قوی‌تر ادامه بدیم. دلیل این هم که کم کار شدم و کارامو نمیدم بیرون دقیقاً اینه، به خاطر اینکه خب شرایط مالی خیلی مهمه. وقتی کار میدی بیرون تبلیغاتی باید ببندی که همه قیمت دیگه خون پدرشون واقعا باهات حساب میکنن. بریم شعرشو بنویسیم. چقدر من درد دارم. تو که دیدی خستگی این تن لهه، مثل چی کار کردم نشین غم به دلت. ببین طاقت حرف همه رو داشتم ولی زخم زبونات بد به این سر نشست. مگه نزدم از خودم، نزدم از زندگیم، چطوری روت میشه حرفای بد بهم بگی. کاش میتونستی جاش منو آرومم کنی، از دل بخونم برا تو از دل بهم بگی. کاش میتونستی جاش منو آرومم کنی، از دل بخونم و از دل بهم بگی. واقعا آدم وقتی ازدواج میکنه دوست داره کاملتر شه، ولی متاسفانه نمیدونم چرا یک سری از آدم ها، چه مرد چه زن، هیچ فرقی نمیکنه، غیر از سرکوفت زدن و اینکه همش ناله باشن، همش طرفشون رو تخریب کنن جای اینکه حال خوب واسش بسازن، کار دیگه ای بلد نیستن. واقعا کار دیگه ای بلد نیستن. امیدوارم که زودتر به یه نقطه‌ای برسیم که این اتفاقات کم بشه توی زندگیمون. بریم ویدیوی بعدی رو ببینیم. Why did God give you cancer? ببخشید. Because God allowed it, right? Because God is حالشو از دست دادم. بریم اول ببینیم چی میگه. چرا خدا به Why did God give تو you cancer? سرطان داد؟ Because God allowed it, right? Because God is in control. Because he chose me. که من And انتخاب why did He کرده. choose you? Because I'm a special boy. You're a special boy. You are. But you've been through so much pain. Why did God say yes to that? Because he chose me to do it. آفرین پسرم. And are you mad at God? از خدا از At all? هستی؟ نه. Why? Because I'm glad that he chose me and not one of like Maddie or Emma. Why? Because then they're gonna have to go through this. And you don't want them to. اوف. ببین ما یه موقعی صحبت از شستشوی مغزی میکنیم که بچه ها رو شستشوی مغزی میکنن که به یک سری چیزها باور پیدا کنن. حالا خیلی وقتا این قضیه توی کسایی که خیلی تعصبات سرسخت دینی دارن ما میبینیم، ولی این شستشوی مغزی نبود. این معرفت و بزرگی یه پسر بچه بود. دیدی چی گفت؟ خوشحالم خدا منو انتخاب کرده، به من سرطان داده که یکی دیگه از خواهرهامو انتخاب نکنه، چون اونها تحمل این درد رو ندارن. چقدر روح یه آدم میتونه بزرگ باشه آخه. چقدر تو بزرگوار بودی پسر، چقدر تو بزرگوار بودی. هرچی بگم واقعا کمه. کلمه از توصیف بزرگی این بچه کم میاره. بریم شعرشو بگیم.
امیدوارم که یه شعری بگم که در خور این بچه باشه. بدون مکس موتیو موریدم تا لحظه آخرم. مردی که به سنی مردی به سنی نه خودش درد داشت به خونواده فکر میکرد کسی چه میدونست که تو دلش چیه. مردی به سنی نه گفت ببین میکشم درد و با تن لاغرم خدا رو شکر که جا من نداده این درد و به خواهرم. من عصبی نیستم 1% از خالق بدون مکس موتیو موریدم تا لحظه آخرم. من عصبی نیستم 1% از خالق بدون مکس موتیو موریدم تا لحظه آخرم. هم خدا پرست هم انسان دوست هم خونواده دوست هم مرد هم مشتی. خب این ویدیوی 4م بود. ویدیوی 5م هم که فقط ریاکته بریم 5م میرم ببینیم و شوخی غیر اخلاقی در برنامه سست رو سر دختره که چی؟ اوف ببین از شدت چیزی که در ذهن ماست تفاوت داره با چیزی که در ذهن دیگری هست. یک کلمه شاید برای ما شوخی باشه ولی برای دیگری یک ناسزاست، برای دیگری حکم مرگ، تیر خلاصه. دقت کنیم تو همه اینها، خیلی باید دقت بکنیم رو هم دیگه اسم نذاریم، القاب عجیب غریب نذاریم. آفرین. برای ما شوخیه ولی برای اونها نیست، برای ما چیز دیگه هست. با کلماتمون عمر هم دیگه رو کوتاه نکنیم، با رفتارمون. یعنی هرچی من میخواستم بگم بعد از دیدن اون کلیپه گفت دیگه. واقعا جناب آقای اردشیر رستمی هم آدمی بسیار بزرگوار با روحی بزرگ و کلماتی بسیار گیرا و کامل هستن. خیلی برنامه هاشون دوست دارم میبینم و کلی درس میگیرم واقعا ازشون. واقعا حالا از خود کلیپه بگم چرا ما باید شوخیایی با هم دیگه بکنیم که باعث خجالت هم دیگه بشیم؟ چرا من توی جمع، حالا درسته شاید من با دوستم یه شوخی داشته باشم توی خودمونیمون خیلی هم با هم این شوخی رو بکنیم و خیلی هم حال بکنیم، ولی توی جمع چرا من یه کاری باید بکنم که دوست من خجالت بکشه، ناراحت بشه؟ حالا چه این شوخی زشتی که این پسر کرد، خب یه خانومی خیلی مرتب و شیک نشسته بین یک سری دوست دیگه و دارن با هم حرف میزنن. البته قبل و بعد این کلیپ هم خیلی مهمه ها که اتفاقی از سمت این خانوم برای اون پسر نیفتاده باشه. این رو هم بگم چون دارم قضاوت میکنم این داستانو. من به عینه دیدم دختری که هر شوخی میکنه با همه و ولی کوچکترین شوخی باهاش میکنن ناراحت میشه و اینا. مثل همین خانوم که الان ناراحت شد شاید شوخی های خیلی بدتری با اون پسر کرده باشه و حالا این پسر توی جمع و این پسر یه ذره شوخی کرده باشه چون حس کرده مثلا این خانوم جنبه شوخیش انقدر بالا و خب خانوم ناراحت شده. این یه دیدگاه میشه گفت نسبت به این قضیه، ولی اصل مطلب اینه که چرا باید توی جمع با هم یه همچین شوخیایی بکنیم. بهتره که توی جمع حرفای باحالی بزنیم، جوک تعریف کنیم، چیزایی بگیم که با هم دیگه بخندیم، نه این که به هم دیگه بخندیم. به هم خندیدن کار بدیه ولی با هم خندیدن کار بسیار شایسته و قشنگی. دمتون گرم که این ویدیو رو دیدید، تا اینجا همراه ما بودید و اینکه خب مطمئناً دوست داشتید ویدیو رو که تا اینجا بودید دیگه. اگر دوست نداشتید که تا اینجا نمیموندید و من هم خیلی خوشحالم که تا اینجای برنامه کنار من بودید واقعا و تونستم به دلتون بشینم. حمایت کنید لطفا، کانال ما رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم توی روند رشد ما خیلی کمک میکنه و ما انرژی بیشتری میگیریم که کارهای خفن‌تری واسهتون بسازیم، موزیک ها رو بتونیم بدیم بیرون که حالا توی برنامه هم گفتم دلیل این که موزیک ها رو واقعا نمیتونیم بدیم بیرون، ولی منتظر باشید چه با حمایت چه بی حمایت اینها قرار بیاد بیرون، ولی خب زمان بیرون اومدنشون رو بی حمایت طولانی میکنه.
دمتون گرم، شبتونم خوش. خداحافظ.